سلام، من مرما هستم و اینجا دنیای هنری منه. تا حالا فکر کردین چطوری میتونید نقاشیاتون رو به سطح بالاتری ارتقا بدید؟ میدونستین که بلد بودن خیلی از تکنیک‌های ساده میتونه نتیجه کارتون رو از خوب به عالی تبدیل کنه؟ من اینجا کنارتون هستم تا کلی نکته حرفه‌ای یادتون بدم. تو کانال من آموزش ها از پایه شروع شدن و تا پیشرفته ادامه دارن. کافیه اونو دنبال کنید تا تکنیک های مختلف نقاشی رو مثل رنگ روغن، آبرنگ و حتی پاستل گچی به صورت حرفه‌ای یاد بگیری. اما یادتون نره که هنر همیشه نیاز به تمرین، تکرار و خلاقیت داره. فقط کافیه دست به قلم بشین و شاهکار خودتون رو خلق بکنید.